روز سه‌شنبه من پا شدم با دو چشم خیس، دیدم انگار توی این شهر هیچکی عین خیالش نیست، هیچکی عین خیالش نیست. انگار نه انگار دیروز همین جا یکی خورد به دیوار، انگار نه انگار دیروز یه زن رو زدن بین اعضا، انگار نه انگار دیروز یه بچه شهید شد با مسمار. دیروز آتیش، امروز غربت، فردا اما میرسه منتقم زهرا، میرسه عینت طالبا به دم زهرا، عینت طالبا